برای آماده سازی تحچین دیسپور نیاز 25 تا تخم مرغ. این هم از ادویه‌های مخصوصش که برای مایع تحچین استفاده می‌کنیم. عرفاً همه مواد هست مثل شکر، روغن، ماست، ولی یه چیزی که خاصش کرده این دلستره. دلستر تلخ. اینجا فلفل رو داریم، گلاب رو داریم، عرق دارچین، عرق هل و نمک. و این هم از زعفرونش. برای شروع برنج دم کشیده رو داریم که حالا هم به روش کته میتونید هم به روش آبکش، ولی بهترین روش اینه که آبکش کنید تا اینجوری دون در بیاد. برای مرحله اول زعفرون رو بهش اضافه میکنید که قشنگ بره به خورد برنج. حالا شروع میکنیم به هم زدن. دیگه باید خودتون چک کنید میزان زردی که میخواید. سعی کنید انقدر هم بزنید تا تماما زعفرونی و یک دست و یک رنگ بشن. این بره برای خودش کنار تا بریم مایع زعفرون رو درستش کنیم. حالا بریم سراغ آماده کردن مایع تحچینمون. اولین مرحله شکستن تخم مرغه. این کار اشتباهه. تک تک تخم مرغا رو جداگونه بشکنید بریزید. اونایی که دلیلش رو میدونن لطفاً برامون بنویسین که بقیه هم در جریان قرار بگیرن. آقا ما این کار رو فقط برای سلامتی مشتریان میکنیم. اگر به تخم مرغ که میگیرید اعتماد دارید همه رو یه باره بشونید. حدوداً 20 تا 25 تا هم تخم مرغ لازم داریم. حالا بریم برای هم زدن این تخم مرغا. انقدر بزنید تا یک دست و یک نواخت بشه. حالا بریم که عرقیجات و مواد رو اضافه کنیم. این 20 سی سی عرق هل، 20 سی سی عرق دارچین و 20 سی سی هم گلابه. اینا طعم و عطرش رو فوق‌العاده میکنه. حالا میریم سراغ شکر. 50 گرم شکر هم کافیه. فلفل سیاه. این باعث میشه که پوک و ترد بشه تحچینمون. ماست 2 قاشق غذاخوری. این هم همون کارو میکنه تقریبا. باعث میشه که تردتر بشه تحچین. نمک. اونم میتونید 10 تا 15 گرم بریزید. البته برنجتون باید نمکش اندازه باشه. اگه برنجتون نمک نداره این میزان رو بیشترش کنید. حالا میریم سراغ فوت کوزه‌گری که حالا این واجب نیست، اینو بیشتر به خاطر عطر و طعمی که تحچین دیسپور داره اضافه میکنیم. اگه کسی هم میدونه چیه کامنت کنه برامون. برای رنگدهی بیشترش هم نصف همون میزان اولیه که به برنج زدیم زعفران دوباره میریزیم. خب بریم حالا سراغ یه همه خیلی حرفه‌ای و مشتی.
عطر عرقا رو حس میکنی؟ دیوونه کننده است. اینقدر هم بزنید که یک دست بشه و این دلمه های ماست یک نواخت توی ترکیب اون حل بشه. و این مایعی که هر جایی نمیریزن، شما هم به کسی نگید. این باعث میشه که خیلی طعم خاصی بگیره ترکیبتون. ماه شعیر تلخ. حالت مخمر عمل میکنه این ماه شعیر. بافتتون رو پوکتر میکنه، زیر دندون حس بهتری میده بهتون. فراد میریم که مایه رو به برنج زعفرونیمون اضافه کنیم. سعی کنید تو 2 مرحله همیشه این کار انجام بدید که ببینید دارید چی کار میکنید. به همچین بافتی برسه. قالبمون رو به خوبی چرب میکنیم، اصلا خساست به خرج ندید و حتما هم از روغن سرخ کردنی به جای مایع استفاده کنید. این باعث میشه که بسیار زیبا بشه رنگ تحشینتون و طلایی بشه. حالا میریم که این ترکیب رو به اصطلاح قالبیش کنیم. فراد میدونی ایده این تحچین از کجا به ذهن من رسید؟ من بچه که بودم تو بازار کار میکردم و یک رستوران بسیار معروف داره که اکثرا هم میشناسن، رستوران مسلم. اونجا به این صورت تحچین رو میزدن و منم به شدت لذت میبردم. این باعث شد که تو اینجا هم ما از همون تحچین استفاده کنیم، حالا با عطر و طعم متفاوت تر. حالا موادمون رو تو مرحله اول پهن میکنیم کف قالب جوری که تمام این گوشه ها رو بگیره. هر جاشو نگیره موقع برش به مشکل میخورید. سعی کنید یک دست این کار رو انجام بدید. داریم آماده میکنیم که برای لایه میانیش که ما تو دیسپور فقط زرشک میزنیم. زیاد توی این مرحله فشار ندید، یه فشار ملایم که بتونن زرشکا لای برنجا خودشون رو پیدا کنن. و اینکه حالا به سلیقه خودتون تو منزل میتونید چیزای دیگه بریزید، گوشت بریزید، سبزیجات بریزید. حالا میرسیم مرحله‌ای که باید زرشکا رو اینجوری بریزیم وسط. سعی کنید گوشه ها نره، چون وقتی که میپزه زرشکمون تغییر رنگ میده و رنگ زیاد جالبی رو بهمون نمیده. حالا مرحله آخر قشنگ میریزید که کل زرشکا رو پوشش بده. خب حالا تو این مرحله پوشش آخر رو صافش میکنیم. این مرحله آخر که ترکیب اون نچسبه به قالب اون. حالا نوبت این که بذاریم برای خودش تو دمای 180 درجه به مدت 45 تا 50 دقیقه قشنگ ترد و خوشمزه بشه. بعد از 45 دقیقه ببینید به این حالت در میاد. این نشون دهنده پخت درست و کاملشه. این لبه ها رو که میبینید رنگش یکم نارنجی شده.
خب حالا بریم برای برشش. صدا رو بشنو. این صدا فوق العاده است. اول خطاشو میندازیم، خطای ارزیشو میندازیم، بعد میریم خط طولی. سعی کنید به محض اینکه از فر در میاد برش نزنید، یه استراحت 1 ربع بدید به تهچینتون. حالا بریم که محصل کار رو ببینیم. یه همچین وزیرش. حالا بریم برای کشیدن تهچین مرغمون که اینجا پرطرفدارترین غذاست. به این زیبایی میاد اینجا، یه دونه هم بادمجون میاد روش. ادامه کار رو که نساها رو بریم داشته باشیم. این هم از زرش که آخرش یه ترشی. این هم از حالا بریم برای کشیدن تهچین با لقمه‌مون که دومین غذای معروفمون. حالا از لقمه‌اش گوجه و فلفلش، مهندساش که خوشگلش میکنه و یه لیمو.